امروز میخوام براتون مرگبارترین و خطرناکترین جزیره دنیا رو معرفی کنم که هیچ کسی جرأت رفتن به اونجا رو نداره. پس تا انتهای ویدیو حتما همراه من باش. در ضمن حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنید تا یوتیوب موظف بشه شما رو از ویدیوهای جدید ما باخبر کنه. سلام، به کانال پیرامون جهان خوش اومدین. کره‌ای که روش زندگی می‌کنیم پر از جاهای خطرناکه. اسم این جزیره ایلا د کوئیمادا گرانده است. مرگبارترین جزیره دنیاست. مالک این جزیره کوچیک کشور برزیله و در نزدیکی سواحل این کشور هم قرار گرفته. اما لقب یا اسمی که برای این جزیره گذاشتن اسنیک آیلند یا همون جزیره ماره. خب از اسمش معلومه که این جزیره پر از ماره. مارهای این جزیره هم شوخی بردار نیستن. مارهایی توی این جزیره زندگی میکنن که جزو خطرناکترین مارها هستن و از طرف دیگه در حال انقراضن. برای همین دولت برزیل ورود هر انسانی رو به این جزیره ممنوع کرده. چون در هر دو صورت مشکل ایجاد میشه، یا مارها آدم‌ها رو میکشن یا آدم‌ها مارها رو. اگه بخوای وارد این جزیره بشی باید مجوز بگیری و دلیل موجه داشته باشی، یا باید جزو پژوهشگرا باشی یا اینکه جزو نیروی دریایی برزیل باشی. پژوهشگرایی هم که میخوان برن اونجا حتما نیروی دریایی برزیل باید اونها رو اسکورت کنه و توی خود جزیره هم همراهشون باشه. حالا این قوانین رو میذاریم کنار. باید بدونید این جزیره 33 کیلومتر از سواحل برزیل فاصله داره. پس با شنا کردن نمیشه اونجا رفت، چون اگه نفسمون تموم نشه یا خسته نشیم یک کوسه میاد و ما رو یه لقمه چپ میکنه و تمام. وسعت جزیره 430,000 متر مربع که دقیقاً اندازه شهر واتیکانه که کوچکترین کشور دنیاست. اما واتیکان پر از راهبه‌های دینی و اینجا پر از ماره. بیشترین مارهایی که توی این جزیره می‌بینید منحصر به فرد هستن. مثل این مار که اسمش گلدن لنس هد بیت وایپره که به فارسی میشه افعی سرنیزه طلایی که فقط توی این جزیره وجود داره. این مار به شدت خطرناکه و چون زندگیش فقط توی این جزیره محدود شده و با اینکه تعدادشون هم توی جزیره کم نیست، بازم میگن در حال انقراضه. گفته میشه هزاران سال پیش این جزیره به برزیل وصل بوده و سطح آب طی هزاران سال بالا اومده و این تیکه رو از خاک برزیل جدا کرده و این مار که بومی خاک برزیل بوده توی این جزیره فقط باقی مونده. دانشمندان معتقدند در طی هزاران سال این مار سمش قوی‌تر و قوی‌تر شده، چون وقتی روی خاک برزیل زندگی میکرده انواع و اقسام شکار وجود داشته و راحت خودش رو سیر میکرد. اما وقتی توی این جزیره تنها مونده مجبور شده که فقط پرنده شکار کنه و سمش به مرور قوی‌تر و قوی‌تر شده. به قدری رفتن به این جزیره خطرناکه که هر کسی که بخواد بره اونها رو ببینه و بشماره قطعاً سالم بر نمیگرده. همینجوری تخمین میزنن که توی این جزیره 430,000 تا از این مارها هست که این تعداد واقعاً عجیب و ترسناکه. یعنی هر متر مربع یکی از اینها وجود داره. این مارها از لحاظ جثه هم کوچیک نیستن و کوچکترین اونها حداقل 50 سانتی متره. یعنی هر جای این جزیره باشی با این مارها بیشتر از 1 متر فاصله نداری. ترسیدن انسان‌ها از این جزیره باعث شده که این مار تا به حال به انسان‌ها نیش نزنه، چون انسان‌های عادی که اونجا نمیرن و اونایی که اونجا میرن همگی مجهزن که این مارها اونا رو نتونن نیش بزنن. در هر جای دنیا اگه یه مار سمی آدم رو نیش بزنه، اگه همون موقع خودت رو به بیمارستان برسونی 7% احتمال مرگ داری. اما اگه افعی سرنیزه طلایی بهت نیش بزنه و به بیمارستان هم نزدیک باشی 35% احتمال مرگه. سم این مار طوریه که تا وارد بدنت بشه همون لحظه خرابکاری رو شروع میکنه و زیاد فرصتی باقی نمیذاره. مارهای زیادی توی این جزیره زندگی میکنن، اما سلطان همه مارها ایشونه. پیاده شدن توی این جزیره فرصتی باقی نمیذاره، چون ساحلی وجود نداره. یعنی به محض رسیدن جنگل شروع میشه و شما با مارها روبرو میشین. اگه توی ساحل این جزیره پیاده بشی و وارد جنگل بشی شاید چند متر اول زنده بمونی، ولی بعدش زنده نمیمونی، چون هرچی بری جلوتر جنگل انبوه‌تر میشه و تعداد مارها بیشتر و بیشتر. جایی میرسه که مارها توی هم گره خوردن. اگه توی این جزیره باشی هیچ غذایی گیرت نمیاد به غیر از پرنده یا گوشت مار. اگه بخوای پرنده شکار کنی چند تا مار ترتیبت رو میدن و اگه بخوای مار رو هم بگیری شاید بتونی یکی بگیری، ولی بقیه اونها به حسابت میرسن. اگه چوب ماهیگیری داشته باشی و بخوای بری لب صخره‌ها ماهی بگیری، مارها خودشون رو به تو میرسونن و اونجا هم ترتیبت رو میدن. توی این جزیره یک چراغ دریایی وجود داره که ارتشی‌ها به اون رسیدگی میکنن و اگه بخوان توی اون جزیره بمونن میرن توی این برج میخوابن و جایی که باید برن بالا با نردبونه، چون مارها نمیتونن از نردبون برن بالا. اگه اونها از نردبون میتونستن بیان بالا اونجا هم ترتیب شما رو میدادن. تنها آب شیرینی که توی این جزیره پیدا میشه آب بارونه که یه جا جمع شده باشه.
البته هر جا آب جمع شده باشه مارها هم اونجا هستن. دیدیم بعضیا کشتیشون غرق میشه و یه جزیره دورافتاده پیدا میکنن و میرن توی اون و بالاخره نجات پیدا میکنن. اما متاسفانه اگه کسی کشتیش غرق بشه و این جزیره رو پیدا کنه معلومه که خیلی بدشانسه. اون بیچاره‌ها از این همه جزیره‌ای که توی آبهای دنیا وجود داره اومدن اینو پیدا کردن. مارهایی توی این جزیره زندگی میکنن که هیچ جای دنیا پیدا نمیشن. هر کدومشون یه جورایی منحصر به فردن، چون اینها مارهایی بودن که میلیون‌ها سال توی آمریکای جنوبی زندگی میکردن و توسط انسان‌ها منقرض شدن. اما این جزیره استثنا باقی مونده و یه ویترین زیبا و ترسناک از مارهایی که توی آمریکای جنوبی زندگی میکردن رو به نمایش میذاره. من یکی که حاضر نیستم از این نمایشگاه دیدن کنم. شما چطور؟